دوروبر سال 80 یعنی همون دورانی که کنسول پلی استیشن حسابی سر و صدا به پا کرده بود و گوی رقابت رو از کنسول‌های نسل قبل مثل سگا تو همه مراکز بازی رو بوده بود، تب بازی‌های سه‌بعدی حسابی داغ شده بود. فوتبال 99، فوتبال 2000، تکن و خیلی بازی‌های دیگه. اما این وسط سری رزیدنت ایول هم حسابی سر و صدا کرد و تونست با خلق ژانری جدید به نام وحشت و بقا حسابی طرفدار پیدا کنه. درست همزمان با انتشار بازی رزیدنت ایول 3 عنوانی در کنارش منتشر شد که در ظاهر همون سبک سری رزیدنت ایول رو دنبال می‌کرد، اما به جای زامبی پر بود از دایناسورهای ما قبل تاریخ. بله، داینو کرایسیس بازی بود که با انتشارش خیلی‌ها رو دوباره برد تو حال هوای فیلمایی مثل پارک جوراسیک. گفتیم شاید بد نباشه که سری به این مجموعه محبوب بزنیم و چند تا از فکت‌های جالبش رو مرور کنیم و در انتها احتمال منتشر شدن شماره جدیدش رو از مصاحبه جدید شینجی میکامی یعنی خالق این بازی با رسانه یورو گیمر بررسی کنیم. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 20 فکت جالب درباره بازی داینو کرایسیس. داینو کرایسیس 1 در سال 1999 توسط شینجی میکامی خالق فرانچایز رزیدنت ایول ساخته شد و همزمان با رزیدنت ایول 3 منتشر شد. داستان بازی تأثیرات زیادی از فیلم پارک جوراسیک ساخته استیون اسپیلبرگ گرفته. بر طبق اطلاعاتی که تو منابع ژاپنی در مورد بازی وجود داره، ظاهرا لباس رجینا با الهام از لباس ملیندا کلارک که نقش جسیکا پریست رو در فیلم سینمایی اسپاون محصول سال 1997 بازی کرده طراحی شده. طراحی دایناسورهای بازی بسیار خوب و واقع گرایانه انجام شده. دایناسورهایی مثل تیرکس، ولاسوراپتور، کامسوگناتس، ترانودن و تریزینوزوروس. وقتی ریک به رجینا میگه This is just like that movie. اون در واقع داره دقیقاً به فیلم پرطرفدار سال 1993 یعنی پارک جوراسیک اشاره میکنه. مرگ کوپر در کاتسین ابتدایی در نسخه نهایی سانسور شده، جایی که تیرکس اونو گاز میگیره، اونو نصف میکنه و نیمه پایینترش به طرفی پرتاب میشه. اما در نسخه نهایی این صحنه حذف شده. یه سانسور قابل توجه دیگه جسدیه که گیل و رجینا در ابتدای بازی باهاش برخورد میکنن. اولش میتونستین روده های اون رو که از شکمش آویزون بودن ببینین، اما در نسخه نهایی با سایه های سیاه جایگزین شدن. تو بازی رزیدنت ایول 3 اورجینال شما میتونین اوتفیت رجینا رو برای جیل آنلاک کنین و وقتی جیل اون اوتفیت رو میپوشه موهاش قرمز رنگ میشه، درست مثل رجینا. اگه 3 بار بازی رو تموم کنین تو دور 4م گرنید لانچر بی نهایت میگیرین. البته برخلاف قدرت گرنید لانچر خیلی از دشمنا رو نمیشه با یه تیر کشت، چون به هر حال دایناسور هستن. اگه بازی رو بدون استفاده از کانتینیو تموم کنین، این عکس رو در انتهای بازی از رجینا میبینین. تو بازی داینو کرایسیس 1 رجینا 4 تا اوتفیت اضافی داره که میتونین بازشون کنین. یه لباس نظامی، یه لباس قرمز رنگ که وقتی میپوشینش چشمای رجینا آبی رنگ میشه و همچنین یه لباس دیگه که در واقع لباس انسانهای نخستین و غارنشینه. نکته جالب درباره لباس غارنشینی رجینا اینه که وقتی اون لباس رو فعال میکنین رجینا به جای اسلحه استخون دستش میگیره و همچنین وقتی لباس غارنشینی رو پوشیدین اسلحه گرنید لانچرتون به یه ماهی تبدیل میشه. اگه موقع دویدن به جای اینکه دکمه زبدر رو نگه دارین پشت سر هم زبدر رو بزنین، رجینا بدون اینکه زیاد قدم برداره راه میره، یه جورایی شبیه مونواک مایکل جکسون، البته به سمت جلو. تو دفترچه راهنمای رسمی که توسط خود کپکام منتشر شده، یه نکته جالب درباره مبارزه اول با تیرکس تو چیفز روم نوشته. اونجا نوشته که وقتی با تیرکس مواجه میشین، بعد از مدتی تیرکس برای یه لحظه عقب نشینی میکنه و شما میتونین از اتاق فرار کنین. این اتفاق با 20 ثانیه صبر کردن در حالت ایزی یا 40 ثانیه در حالت نرمال اتفاق میفته. همچنین میتونین با تعداد مهماتی که اینجا نشون داده شده بهش شلیک کنین تا عقب نشینی کنه. احتمالاً سازنده‌ها فکر میکردن اکثر پلیرها به جای اینکه بخوام باهاش بجنگن فرار میکنن، واسه همین این تأخیر رو لحاظ کردن. اگه همه پایانهای بازی رو ندیده باشین، در انتهای بازی این پیام را از افسر ارشدتون میگیرین، اما وقتی هر 3 پایان مختلف بازی رو تموم کنین این پیام عوض میشه. سیستم بیهوش کردن دایناسورها اینجوری عمل میکنه. اگه یه دایناسور رو بیهوش کردیم و بعدش از اتاق رفتیم بیرون، تایمر متوقف میشه تا وقتی که دوباره برگردیم به اون اتاق. پس مهم نیست چقدر تو اون یکی اتاق بمونیم، اون دایناسور همچنان خوابه تا برگردیم به اتاق و تایمر ادامه پیدا کنه. اما اگه به طبقه دیگه برین یا بازی رو ذخیره کنین، زمان بیهوشی به پایان میرسه.
یه اتاق مخفی بزرگ بین بندر و راهروی حمل و نقل بندر میشه روی نقشه دید، اما تا آخر بازی راهی برای باز کردنش نیست. نکته جالبش اینه که اگه هر طرفش رو بررسی کنین توضیح داده میشه که از این طرف باز نمیشه، پس از کدوم طرف باز میشه. تو بازی داینو کرایسیس 1 وقتی رجینا به یه دیوار لیزری برخورد میکنه به عقب پرتاب میشه. نکته جالبش اینه که اگه در حین عقب رفتن به دشمنا برخورد کنین اونا رو به زمین میزنه. این واکنش به طرز شگفت انگیزی قدرتمنده و حتی میتونه حمله دشمن رو دفع کنه. تو نسخه های منطقه‌ای مختلف داینو کرایسیس چندین تغییر کوچیک در سراسر بازی وجود داره. در نسخه ژاپنی آواتار رجینا فرق میکنه. معمای جواها در اتاق از بین رفته، 30 کانتینیو به جای 5 تا دارین. اسم اتاقی که توش هستین روی نقشه نمایش داده میشه و دفترچه آبی روی این میز دیده نمیشه. وقتی یه دشمن سر و کلش پیدا میشه موسیقی متن ناگهان عوض میشه، اما وقتی موسیقی قطع بشه و به حالت عادی برگرده میتونیم بفهمیم که دشمن مرده. البته این رو بعداً توی بازی دیگه شینجی میکامی هم میبینیم، یعنی رزیدنت ایول 4. موسیقی متن در بعضی نبردها، مثلا وقتی یه دشمن وارد یه اتاق میشه یا یه صحنه خطرناک شروع میشه، تا وقتی دشمن رو شکست ندادین یا به اتاق دیگه نرفتین به حالت عادی بر نمیگرده. تو قسمت از بازی اگه به نقشه روی پنل نگاه کنین یه عکس از نقشه طبقه اول میبینین، اما توضیحات میگه که نقشه طبقه اول و دوم روی پنل نمایش داده شده که میتونین به مپتون اضافه کنین. بعد از تایید نقشه طبقه دوم رو هم میگیرین، اما هر چقدر هم که دقیق نگاه کنین اثری از نقشه طبقه دوم روی پنل نیست. شلیک با شاتگان معمولاً انیمیشن شلیک طولانی داره که میتونه مواقع حساس سرعت عملتون رو پایین بیاره. نکته جالب اینه که اگه پشت حصار لیزری بیستین لگد تفنگ رجینا رو به سمت لیزرها پرتاب و انیمیشن رو لغو میکنه. اینجوری حدود 1 ثانیه سریعتر از حالت عادی میتونین شلیک کنین. داینو کرایسیس رتبه 67م پرفروشترین بازی‌های تاریخ کپکام رو در اختیار داره و بیش از 2.4 میلیون نسخه فروخته. خوشبختانه به نظر میرسه کپکام داره برمیگرده و به سرعت داره به دوران اوج خودش نزدیک میشه. پس ممکنه در آینده فرصتی برای ساخت یه نسخه بازسازی شده وجود داشته باشه، مخصوصا حالا که موتور RE انجین داره قدرت خودش رو نشون میده. در حالی که رزیدنت ایول با نسخه‌های جدیدش موفقیت بی‌سابقه‌ای داره و بازسازی نسخه اصلی دد رایزینگ هم در هفته‌های آینده منتشر میشه، طرفدارا هنوز مشتاقانه منتظر احیای داینو کرایسیس هستن. با این حال برخی با این ایده مخالفن، از جمله خالق خود این سری یعنی شینجی میکامی. میکامی تو مصاحبه اخیرش با یورو گیمر صحبت‌های جالب و عجیبی در مورد پتانسیل یه بازی جدید داینو کرایسیس عنوان کرده. با این حال اون معتقده که محبوبیت گسترده مانستر هانتر به خوبی جای خالی دایناسورها رو پر کرده و گفته حیرت انگیزی دایناسورها و کارهایی که میشه با دایناسورها انجام داد در سالهای اخیر توسط مانستر هانتر به خوبی پوشش داده شده. میکامی همچنین توضیح داده که در حال حاضر فضای زیادی برای یه بازی جدید داینو کرایسیس نمیبینه. ممکنه بعضی از این تصمیم ناامید بشن، چه شینجی میکامی احساس کنه به احیای داینو کرایسیس نیازی هست یا نه، طرفدارای این سری همچنان امیدوار هستن. بازسازی یه بازی ویدیویی فقط به معنای بروزرسانی بصری و فنیش نیست، بلکه فرصتیه برای بازگشت به دنیای خاطرات و تجربه دوباره اون لحظات ناب و دوست داشتنی. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با معرفی 10 ریمیک برتر دنیای بازی‌های ویدیویی. بلک میسا یه ریمیک فوق‌العاده از بازی هاف لایف 1 که توسط طرفدارای این